بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مبحث معجزه بزرگی که برای رسول الله علیه الصلاة و السلام در اتفاق افتاده است در خدمتتان می باشم. معجزه شق القمر. الله ذو الجلال در قرآن کریم فرمایند اقتربت الساعة وانشق القمر. این آیه است از آیات کریمه قرآن کریم. این فرمایشی است از فرمایشات الله ذوالجلال در این کتاب بزرگ، در این دیگر معجزه ای از معجزات اسلام. این آیه ثابت می کند که شق القمر حاصل شده است و در مورد این آیه کریمه قرآن کریم در نشست گذشته مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد. در این نشست می‌خواهیم در مورد روایت هایی که از جانب رسول الله علیه الصلاة و السلام ثابت شده، این روایت ها که روایت های صحیح می باشند، در مورد همین حادثه شق القمری که اتفاق افتاده برای رسول الله علیه الصلاة و السلام که به عنوان یکی از دلایل نبوتش و یکی از معجزاتی که برای او ثابت شده است، این روایت ها به اتفاق یکدیگر قرائت میکنیم. اما قبل از اون اجازه بفرمایید یکی دیگر از مسائل مهمی که امروز مطرح می شود این است که مشرکین عصر حاضر خودمان یا مخالفین دین مبین اسلام در عصر حاضر خودمان همان نقش مخالفین رسول الله علیه الصلاة و السلام در عهد نبوت بازی میکنند. چگونه مشرکین قریشی که در عهد نبوت پیامبر علیه الصلاة و السلام که زندگی میکردند، همین ماجرای شق القمر و دیگر دلایل نبوت پیامبر علیه الصلاة و السلام مشاهده میکردند، به صورت زنده همین حادثه شق القمر، همین موضوع شق القمر مشاهده می نمایند، اما در نهایت لجاجت می کنند و پیامبر علیه السلام به سحر و جادوگری هم متهم می کنند. از همان عهد نبوت علیه الصلاة و السلام تا عصر حاضر خودمان و تا روز قیامت در واقع یک سری افرادی هستند که حقایق را نمیپذیرند و همه چیز را به عقل خودشون سنجش میکنند. یعنی اینکه یک فردی میآید و میخواهد که تمام مواردی که اتفاق افتاده برای پیامبر علیه السلام از در همین جانب دلایل نبوت و حتی مسائل دیگری در زمینه‌های مختلف دینی، اگر شخصی بیاید و تمام این قضایا را بخواهد فقط و فقط با عقل خودش سنجش کند و خودش را به این قانع کند که هر چیزی که عقلا اون را بپذیرم و هر چیزی که من با عقل من سازگار باشد فقط اون را میپذیرم، اینجاست که یک سری افرادی دچار سردرگمی و گمراه میشوند. چرا ما نمیتوانیم در واقع فقط و فقط بر عقل خودمان، بر عقل تکیه کنیم؟ چرا که یک مؤمن بایستی به دو نیروی مهم توجه کند، یکی نقل و دومی عقل. ما نمیتوانیم نقل اهمال کنیم، نادیده بگیریم. نقل یعنی قرآن و سنت.
شخصی که بیاید و بگوید که محال است ماه بدونیم تقسیم شود، بین این ماه شکافی ایجاد شود و برای چند ثانیه‌ای مثلا افرادی مشاهده کنند، یک شخصی میآید و برای خودش همین قضیه تجزیه و تحلیل میکند و به عقل خودش، با عقل خودش سازگار نیست. میگوید پس چون این قضیه با عقل من سازگار نیست، من این را قبول نمی کنم. اما به شق دوم که نقل باشد توجه نمی کند. شک و تردیدی نیست که عقل نزد ما یک امر مهمی است، اما همین عقل بایستی که در خدمت نقل باشد. ممکن است یک قضیه مهمی، یک ماجرای، یک مسئله‌ای با عقل شخص من گنجایش نداشته باشد، اما همین قضیه‌ای که برای من در واقع دشوار باشد و با عقل من سازگار نباشد، برای شخص دیگری سهل و آسان باشد. از این رو اکتفا نمودن فقط به نیروی عقل و اهمال کردن و نادیده گرفتن عقل، اینجاست که انسان سردرگم می شود. و متاسفانه امروزه یک سری افرادی هم هستند که قرآن و سنت نادیده میگیرند و تنها کل قضایای دین را با عقل خودشان میخواهند که بسنجند و اینجاست که دچار اختلال میشوند، حیران و سرگردان میشوند. پس اینجاست که شک و تردیدی نیست این دو نیروی عقل و نقل قرار دادن اونها در کنار یکدیگر و قرار دادن همین عقل در خدمت نقل، اینجاست که انسان روشن می شود. پس عقل سلیم با نقل سلیم در تضاد نمی باشد. مگر می شود یک انسانی به عقل خودش اکتفا کند و بگوید که ماجرای شق القمر قابل بلعیدن نیست، قابل پذیرفتن نیست، اما در جانب دیگر در کلام رب العالمین آمده است. اینجاست که فاصله ایجاد می شود. اینجاست که در واقع این انسان حیران و سرگردان می شود. پس اینجاست که جزماً ما به عنوان یک مسلمان هم به لحاظ عقلی و هم به لحاظ نقلی به این ایمان داریم بر این که حادثه شق القمر برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده است و به این ایمان داریم و با ایمانمان به همین معجزه بزرگ شق القمر، ایمانمان به الله ذوالجلال و به رسولش صلی الله علیه و سلم افزایش می‌یابد. و در واقع در طول تاریخ این قضیه مورد بحث و جدل است. امروزه با پیشرفت علم و تکنولوژی، امروزه با پیشرفت فضانوردی، اینجاست که از میان غیر مسلمانان این قضیه شق القمر را تایید میکنند. در واقع بزرگترین سازمان فضایی جهان که ناسا باشد، همین قضیه شق القمر ثابت میکند و دیگر سازمانهای فضایی. اما همین ناسا که یکی از برجسته ترین سازمانهای فضایی جهان، همین قضیه شق القمر را ثابت میکند. پس اینجاست که امروزه به لحاظ علمی با گذشت 15 قرن از اون ماجرا، اینجاست که از میان افرادی و سازمانهایی که توسط غیر مسلمانان اداره می شود ثابت شده است. اینها ثابت می کنند امروزه و تأکید دارند بر این که بله، تحقیقات نشان می دهد که اون اثر
شکاف هنوز واضح و روشن می باشد. امروزه بین همین سازمان های فضایی این بحث و جدل به طور گسترده رد و بدل می شود و به این اتفاق رسیدند همون ماجرایی و همون حادثه و همون بحثی که قرآن کریم توسط آفریدگار جهان 15 قرن گذشته مطلبی عنوان شده اقتربت الساعة و انشق القمر، امروزه با گذشت این همه چندین قرن علم آمده است که این را ثابت کند و علم امروزه این را ثابت می کند. یعنی اینکه در واقع این یک گواهی از طرف غیر مسلمانان و اینجاست که همان مسلمان در واقع امی و بی سواد و یک مسلمان عادی که ایمان دارد به قرآن کریم و به سنت سرور بشریت علیه الصلاة و السلام بدون توجه به ناسا و غیره و بدون توجه به در واقع تحقیقات علمی و بدون توجه به سازمان‌های فضایی جهان و الی آخره به طور خیلی ساده و سهل و آسان میگوید که بله، خدای من در قرآن کریم این را فرموده، پیغمبر من این را در سنت خودش فرموده است و من به این ایمان دارم. توجه فرمایید، الان برای یک مسلمان عادی در واقع برایش این مسئله یک امر بسیار ساده‌ای می باشد که من ایمان دارم به قرآنم، در قرآنم چنین آمده است، تمام شد ماجرا. این قضیه شق القمر در عهد پیامبر من علیه الصلاة و السلام اتفاق افتاده و الله ذوالجلال اون را در قرآن ذکر فرموده، پیامبر هم به اون اشاراتی داشتن و به اون ایمان میآورم و ایمان دارم و ایمانم به این قضیه در واقع در نتیجه ایمانم به این ماجرا و این حادثه ایمانم به الله ذوالجلال افزایش می‌یابد. اما باز هم برای امروزه برای افراد معاند، افرادی که در واقع دین اسلام قبول ندارند، برای اونها قرآن کریم و سنت نبوی ملاک و معیار نیست. اونها قرآن کریم نمیشناسند، اونها صحیح بخاری و مسلم و دیگر مسانید و سنن و برای اونها بی‌معناست. اما از میان خودشان امروزه با این همه پیشرفتی که در جانب علم و در زمینه‌های مختلف در واقع امروزه به فوق تخصص در تکنولوژی و غیره بشریت رسیده است، اینجاست که بزرگان اونها، بزرگان غیر مسلمان به این نتیجه رسیدند که بله، مسلمانان، کتاب مسلمانان راست میگوید، فرمایشات پیامبرشان حقیقت دارد. این ماجرای شق القمر اتفاق افتاده است. اما امروزه اینها یک اختلاف نظری با یکدیگر دارند، تحقیقاتشان به این نتیجه رسیده بر این که دیگر مجالی برای شک و شبهه نیست که اون ما در عهد پیامبر به دو نیمه شکافته شده و همین اثر هنوز مشاهده می کنند. اما در مورد سبب این قضیه اختلاف نظر دارند، برای اینکه چه سببی شده است که در واقع این ما به دو نیمه شده است و یا اینکه به چه اسباب و عللی در واقع اون شکاف بین این ما الان در واقع همون شکاف پر شده. الان بین همین
در واقع سازمان های فضایی و بین پژوهشگران و تحلیلگران و محققان غیر مسلمان این بحث و رد و بدل می شود. در مورد اسباب این قضیه دارن در واقع کنجکاو می شوند که بدانند، تحقیق می کنند. اما در مورد اصل ماجرا، برای اینکه چنین اثری بوده و چنین ماجرای و حادثه اتفاق افتاده، الان این را تایید می کنند و در همین به سبب همین در واقع فراهم شدن همین تحقیقات امروز باز هم افراد زیادی به قرآن کریم ایمان می آورند و به این نتیجه می رسند برای اینکه این دینی است که بایستی از او پیروی نمود، این دینی است که در واقع صالح است برای هر زمان و مکان، این دینی است که مناسب می باشد برای هر زمان و مکانی و این دینی است که الله ذوالجلال در مورد اون می‌فرمایند ان الدین عند الله الاسلام. همین دین امروز نزد آفریدگار عالم مورد تایید می باشد، همین دین است مطرح می باشد لا غیر. در مقطع زمانی یهودیتی بوده، بله، توراتی بوده، انجیلی بوده. در مقطع زمانی پیروان موسی علیه السلام به یهود معروفند. در مقطع زمانی پیروان عیسی مسیح علیه السلام به نصارا معروفند. اینها در مقطع زمانی بودند، اما با آمدن سرور بشریت علیه السلام و با آمدن نازل شدن قرآن کریم اینجاست که همه بشریت از جمله یهود و نصارا به این دعوت می شوند برای اینکه تابع دین محمد مصطفی علیه السلام شوند. و امروزه مشاهده می کنیم با تحقیقاتی که بزرگان اونها دارند، گروه از یهود و نصارا وارد دین مبین اسلام می شوند. زمانی که یک در واقع سازمان فضایی جهانی امثال ناسا چنین ماجرایی در قرآن کریم و در سنت نبوی تایید کنند، این است که این افراد پژوهشگر و محقق به این نتیجه میرسند که دیگر مجالی نیست جز این که ایمان بیاوریم به این کتاب آسمانی و وارد دین اسلام شویم. و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. کسی که غیر از این دین اسلام، دین محمد مصطفی علیه السلام که در واقع دین همه انبیا می باشد، اگر دنبال دیانت دیگری باشد از او پذیرفته نمی شود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.